خوش اومدیم به این ویدیو. امروز اومدیم بریم با هم پابجی موبایل و کال آف دیوتی با هم مقایسه کنیم، ببینیم که کدوم یکی بهتره. من خودم به شخصه هر دو گیم خوشم میاد، هر دو رو هم بازی میکنم هر وقت بیکار بشم. و اینم بهم که اگه یه هفته چند وقتی بود که نبودم ویدیو نذاشتم، این بود سرما خوردم داشتم پشتک میزدم، خیلی حالم بد بود. الان اوکی شدم، یه خورده بهتر. اومدیم که ویدیو رو شروع کنیم. پس حتما کانال ساب کنید، اگر ویدیو خوشتون میاد لایک کنید و کانال ساب کنید. عشق داریم، بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب اولین قسمت میریم سراغ این هواپیمایی که اول بازی میاد. الان داخل کال آف دیوتی میبینیم که به حالت انیمیشن تور هواپیما اومد و این حالا شخصیت میاد اینجا یه جستی واسه ما میگیره و خیلی چیز معمولی و اوکی دیگه، همون حالتیه که همیشه هست. پابجی الان تغییر کرد، یه خورده خفن شد. پابجی هم خیلی خفنه ولی تقریبا هر دوشون یه جور مثل همه دیگه. الان میریم سراغ این چترشون، چتر نجات. بعد اینکه میپرن میریم که توی کال آف دیوتی یه حالت از این لباس پروانه‌ای چیه اینجوری هست که میاد پایین، بعد چترم خیلی نرمال طبیعی باز میشه دیگه. اونم حالت خوبی داره. جدی کال آف دیوتی تا اینجا خوب بود. بریم پابجی هم ببینیم. پابجی وقتی که از هواپیما میپره چتر نجات باز کردن این اوکیه واقعا، و وقتی نزدیک شد چتر باز کردنش دقیقا مثل کال آف دیوتیه. حالا کال آف دیوتی موقعی که هواپیما میپره یه لباس حالت پروانه توری داره، ولی پابجی اینجوری نیست. فرودم میان یه حالت یه تقدمانن میخوره به شخصیت، خیلی چیز عالی. هر دو رو حالا با هم ببینیم. دقیقا این همن. حالا فیزیک آبو ببینیم. تو کال آف دیوتی تیر میزنیم که میبینیم همجور آب میاد بالا. فیزیک آبم خوبه، یه آب دیگه، مثلا چیز خاصی نیست. مثلا میپریم هم آب میزنیم اینجوری فواره بالا دیگه، همه چی اوکی به نظر من تا اینجا کال آف دیوتی. پابجی هم که آبش یه خورده روشن‌تره، اینم مثل کال آف دیوتی دقیقاً تیر وقتی میزنی آب میاد بالا. خب این دیگه چیز اوکیه دیگه، تو همه بتل رویالا اینجوریه. ولی اگه رو آب بپری مثل کال آف دیوتی، این آب اینجوری پیش نمیزنه، بالا نمیاد. پیش فیزیک شیشه رو بریم بخواد کال آف دیوتی ببینیم که یه تیر میزنی درجه شیشه زرد میشکنه. نگاه تک تمام، بعدی یه تک تمام. اینم فیزیک شیشه که دیگه مثلا اوکی دیگه، معمولی. پابجی حالا بریم ببینیم که چی جوریه. یه تیر نابی بزن. پابجی هم دقیقه این کلافه، نمیدونم حالا یه خورده وقتی شیشه میشکنه مثلا اون خود شیشه ها بیشتر میمونه دیگه. حالا در رو ببینیم. قسمت در که دیگه فکر کنم چیز اوکی. در خیلی راحت میزنی باز، میزنی بسته، هر دو بر باز میشه. کیفیت در هم که خوبه، تیر وقتی میزنی یه خورده چوب موب میپره، در میشکنه. چند تا تیر هم بزنی این اوکی واقعا. پابجی هم که همونه این کالاف، حالا خورده شکل درش فرق میکنه، کیفیت ها همه یکیه. درم که هر دو با هم باز میشه. این تیر میزنی هم باز چوب میپره. در وقتی میشکنه اون گوشو یه تیکه ازش میمونه ده. نها کنی سمت چپ یه تیکه میمونه. حالا اینجا وقتی تیر میزنیم لگدا رو میخوایم ببینیم. هر دوتا گان M4 توی کال آف دیوتی لگدش کمتره. حالا سطی رو ببینیم. سطی رو دقیقا لگداشو این همه، کیفیتشون هم یه خورده کال آف دیوتی بهتره کیفیت گانش. حالا بریم قسمتی که تیر بزنیم به چرخ ماشین. تو کال آف دیوتی اول تیر میخوره چرخ اصلا پنچر نمیشه، مثلا تیر بزنی ماشین منفجر میشه. توی پابجی اینجوری نیست. ببینی یعنی تیر میزنی لاستیک پنچر میشه، لاستیک اصلا میترکه. این به نظرم خیلی طبیعی تره داخل پابجی نسبت به کال آف دیوتی که مثلا لاستیک پنچر میشه، ولی تو کال آف اینجوری تیر بزنی ماشین دمیج میکنه و منفجر میشه. به بدنه حالا تیر بزنیم، بدنه میبینی که این ماشین کال آف رو تیر بزنی
بعد مثلا یه خیلی تیریگه زدی یه خشاب خوردی ماشین منفجر میشه. تو پابجی هم دقیقا همینه، همینجوری میزنی آتیش میگیره، آتیش گره منفجر میشه. منفجر شدنش هم اصلا یه خورده حالا کالاف شاید بهتر بوده باشه، خیلی با درصد کم، اختلاف کم. ماشینا رو ببینیم توی ماشین کالاف خب زیاد ماشین داره ولی خب اسکینای مثلا تغییر کنه اینا نیست، توش مینه خیلی خفن قشنگ طراحی شد. ماشینش هم خوبه، فرمون میگیری راحت، فرمون چپ و راست میشه، عالی دیگه. من خودم میگم هر دوتا رو بازی میکنم، هم پابجی هم کالاف، هر دو هم خوبن، هر دوتا هم خفنن دیگه. مثلا بعضی رو خیلی جنگ دارن، پابجی عالی، کالاف عالی، هر دو شبیه هم بتل رویال. حالا یکی قدیمی تره مثل پابجی، یکی حالا جدیدتر. توی ماشین پابجی هم دقیقا دیگه همون دیگه، حالا اینجوریه، اون حالا اسپورت تره یه جور دیگه فرمون بازی میکنیم. به نظرم توی این قسمت سوم شخص یه خورده کالاف بهتر عمل کرد. گرینید ببینیم که تو کالاف دیوتی این تایمش میاد میزنی چند بار پرتاب میشه منفجر میشه، خیلی خوب عالی. یه دونه به هوا پرت کنیم ببینیم که چجوریه. آها رو هوا هم میترکه، خیلی چیز معمولی. توی پابجی حالا پرت میکنیم ببینیم دقیقا این کالاف همونجور منفجر میشه قشنگ خیلی خوب. تو هوا هم خوب منفجر میشه دیگه. اسموک رو ببینیم، کالاف دیوتی اسموک میندازی سریع یعنی دود میزنه بالا، منطقه رو دود میگیره، این اوکیه دیگه. تو دودم بری که هیچی معلوم نیست و خیلی چیز عالی. تیرم میزنی مثلا انعکاس هیچی معلوم اصلا تغییر نمیکنه. اسموک رو ببینیم حالا توی پابجی میندازی یه تایم داره، بعد یه تایم یواش یواش دود میاد بیرون، خیلی دود خفن دیگه. دود این به نظرم، حالا من واقعا نزدیک اسموک ندیدم ولی فکر کنم هر دو یکی باشه. حالا توی کال آف دیوتی وقتی بندازی سریع میاد بیرون، تو پابجی تایم داره. پرش از یه ارتفاع به پری میبینی توی کالاف همون لباس پروانه‌ایه، اون سریع باز میشه از ارتفاع اگه بپری. توی پابجی اینجوری نیست. توی پابجی اینجوری جون چجوریه؟ توی کال آف دیوتی الان یعنی چند سیزنه که یه حالت آرمور اومد ولی قبلا یه آمپولتوری بود. توی پابجی هم مدیکه که میگیره خیلی راحت، دستش میپیچه، واقعا هم خوبه دیگه، هر دوتا اوکی هم. توی شنا کردن ببینیم کال آف دیوتی زیرابی میره و اوکی دیگه. واقعا شنا خدا مثلا میخواد چجوری باشه خوبه دیگه. من اینجا شنا میکنه و وای میسم دونی رفلکس میزنه و خیلی خوب دیگه، چیز معمولی ایزی. تو پابجی هم همینه، حالا دست میزنه یه خورده آب فورانی زیر آب هم میره، خیلی خوب خوشگل با کیفیت قشنگ تمیز زیبا خیلی عالی دیگه. مثلا چیز خاصی نداره، اینم اوکی بود دیگه. دقیقا این کالاف، حالا شاید یه خورده تو این قسمت پابجی بهتر عمل کرده باشه. خب رفقای گل امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه، لذت کافی برده بوده باشید. به نظر خودم زیاد این دو گیم فرق نمیکنه. بازم میگم من هر دو رو بازی میکنم، از هر دوشون هم خوشم میاد، هر دو هم اوکی ان، باحالن. حالا شما نظرتون تو کامنتو بهم بگید کالاف بهتره یا پابجی. بعد اگه این ویدیو رو تو آخر دیدید لایک کنید، چنلم ساب کنید. عشق دارید، تا ویدیوی بعد گو با